سلام به شما عزیزان در هر کجای ایران و جهان هستید و به تماشای تفسیر خبر از شبکه تلویزیونی ایران فردا نشستید. همونطور که میبینید از تصویر معلوم هست، این بار از لندن استودیوی مرکزی ایران فردا با شما عزیزان خواهیم بود. لندن تصادفاً آفتابی و نسبتاً گرم در این ساعت با شما عزیزان هستیم در تفسیر خبر. چون دوشنبه شب‌های پیشین در این شماره از برنامه نیز می‌پردازیم به آنچه که در عرصه حقوق بشر، یا بهتره بگیم که وضعیت نقض حقوق بشر در ایران می‌گذره، آنچه که مربوط به انسان ایرانی هست در ارتباط با حقوق شهروندی او. نگاهی خواهیم داشت به وضعیت پناهجویان ایرانی در این سو و آن سوی جهان، جوانان ایرانی که در وطن خود آینده روشن رو در برابر ندارند و ناگزیر در جستجوی سرپناهی و لقمه نانی و کورسوی نوری در مورد آینده راهی کشورهای دیگر می شوند و در برابر ماجراها و حکایاتی قرار می گیرند دور از انتظار آنان و دور از انتظار هر ایرانی و هر انسانی که دل در گروی حقوق انسانهای دیگر دارد. با من و شما هستند در نیمه نخست برنامه آقای وحید پارسا در ترکیه، پناهجوی ایرانی، و در نروژ آقای محمد مصطفایی، وکیل دادگستری. با شما عزیزان خواهیم بود تا لحظاتی دیگر. تصاویر رو که دیدید بخشی بود از تصاویری مربوط به غرق شدگان، پناهجویان غرق شده در دریای مدیترانه، و در میان هم تصاویری دیدیم از اعتراضات گسترده معلمان ایرانی که در نیمه دوم برنامه خواهیم پرداخت به آنچه که معلمان ایرانی میخواهند. با سخنگوی کانون معلمان ایران در خارج از کشور نیز گفتگو خواهیم کرد با خانم پروانه قاسمی. اما پیش از همه سلام به شما آقای محمد مصطفایی عزیز. منم سلام عرض میکنم خدمت شما و همه بینندگان عزیز. آقای مصطفایی، ما به اتفاق شما به ترکیه میریم. یک جوان نازنین ایرانی در ترکیه هست، پیشتر در برنامه با ایشون ما گفتگو کردیم. آنچه که بر سر این جوان ایرانی در ترکیه اومده، آنچه که در کشور همسایه ایران بر سر یک جوان ایرانی اومده، در واقع میشه گفتش که این مصیبت، این درد، درد هر انسانی، درد بقیه هم هست. چرا جوانان ایران به چنین روزی افتادن؟ با ایشون گفتگو میکنیم، بعد سوالات قانونی مربوطه رو از شما داریم و مسائل دیگه. موافق هستید؟ من در خدمتتون هستم. بله، به اتفاق شما خوش آمد میگیم و سلام میگیم به شما آقای وحید پارسای عزیز در ترکیه. سلام و درود خدمت شما آقای چالنگی، آقای مصطفی عزیز و همچنین بینندگان برنامه تفسیر خبر. خب، برای من مثل بسیاری از شما عزیزان بینندگان عزیز مشکل هست گفتن این نکته، اما واقعیت تلخیست، غم‌انگیز هست، واقعیت شرم‌آوری هست برای حکومت ایران که چنین زمین ساز
آوارگی جوانان ایران شدن. در کشوری دیگه در جستجوی سرپناهی یک جوان ایرانی مورد تجاوز قرار میگیره، همچنان که در جاهای زیر سلطه حکومت دینی ایران، حکومت روحانیت شیعه ایران مثل کهریزک و جاهای دیگه، جوانان ایران مورد تجاوز قرار گرفتن. وحید جان به طور مختصر برای ما بگید که آیا شکایت شما در این زمینه به جایی رسیده یا آیا سر نخهایی به دست شما اومده که امیدی داشته باشید عدالت‌خواهی شما بالاخره در ترکیه که این همه آقای رجب طیب اردوغان، همین داردسته رجب طیب اردوغان که شبیه داردسته ملی مذهبی های خود ما هستن امثاله اینها، آیا در یه همچین حکومتی که رنگ و بوی اسلامی هم داره آیا شکایت شما به جایی رسیده؟ نه آقای چالنگی، متاسفانه تا همین امروز که من دارم با شما صحبت میکنم تقریبا 2 ماه و 5 روز از شکایتم که به پلیس ارائه شد میگذره و هیچ رسیدگی نشده. فقط تنها چیزی که میدونم این که پروندم در دادگاه است و 2 بار که مراجعه کردم به دادگاه بهم گفتن که برو به اوت تماس میگیریم، حتی از داشتن وکیلم هم محروم بودم. خب حتی سرنخی، یعنی شما به کجا مراجعه کردین؟ به پلیس مراجعه کردین؟ به دستگاه قضایی مراجعه کردین؟ به کجا مراجعه کردین؟ به این دای چالنگی، من شکایتمو تو پلیس کردم و وقتی بعد یه مدتی رفتم پلیس گفتم پرونده رفته داد. بعد از اینکه از پلیس آدرس دادگاه رو گرفتیم رفتیم مراجعه کردیم با دادگاهی با یکی از دوستانمون که گفتن برید فلان اتاق. رفتیم اتاق دادیار، اون اتاق به ما گفتن که برید باهاتون تماس میگیریم و چیز دیگه خاصی دیگه ای نگفتن و ما رفتیم. دوباره تقریبا 1 هفته 10 روز بعدش دوباره من مراجعه کردم و گفتم چی شد این پرونده، من خیلی زمان برده بابت این اتفاق، و گفتن که چرا انقدر میایید دادگاه، ما به شما خبر میدیم، لازم نیست انقدر بیایید انقدر مراجعه کنید. و همین، اینجا قوانین ترکیه تقریبا، من با یکی از دوستان که قوانین ترکیه رو میدونن صحبت کردم و معمولا همچین پرونده‌هایی باید 1 هفته تا 2 هفته زمان میبره که بهش رسیدگی کنم، ولی پرونده من تا به حال هیچ رسیدگی نشده. بله خب متاسفانه در ترکیه اینطور بوده، سنتی قدیمی هست، چون این اعمال و رفتار و کردار زشت و ناپسند و هر چی که عنوانی میتونید برش بگذارید، چه در دوره امپراتوری عثمانی و چه در دوره نوین ترکیه، فیلم های مختلفی هست از زندان های ترکیه که در زندان های ترکیه چه میگذره، چه فیلم های مستند چه فیلم های داستان. اگر اشتباه نکنم یکی از فیلم های ساخته شده قطار نیمه شب استانبول هست که در اون اشارات به این موضوعات شده در ترکیه. اما آقای مصطفی عزیز، یک دولت ایران، سفارت عریض و طویل جمهوری اسلامی در
ترکیه و کنسولگری های جمهوری اسلامی. برحال نمایندگی دیپلماتیک ولایت فقیه در ترکیه در این زمینه چه وظایفی بر عهده داره و دو از نظر قانونی چه میشه کرد برای عدالت خواهی و مجازات کسانی که مرتکب چنین اعمالی شد در مورد یک جوان ایرانی؟ جناب آقای چالنگی، چون بحث که شما در حال حاضر مطرح میکنید موضوع پناهندگی هست، من از شما اجازه میخوام یک چند دقیقه یه تاریخچه ای رو عنوان بکنیم با هم دیگه، بعد بیاییم به مسئله ترکیه و موضوع وحید بپردازیم. حتما حتما، ولی اگه کوتاه بفرمایید که برسیم. حتما. ببینید، من برمیگردم به قبل از انقلاب. ما قبل از انقلاب همونطور که شما بهتر از من میدونید پناهجویی در خارج از کشور به اون صورت نداشتیم و میشه گفت تنها کسی که پناهنده بودن آیت الله خمینی بودن. یک نفر در تبعید بود و اون یک نفر برگشت به ایران و بعد از برگشتنش به ایران نه تنها قوانین عوض شد، قوانینی که حالا برخی از اونها به نفع شهروندهای ایرانی بود یا مسئله حقوق بشر در حال گسترش بود، به دوران اسلام برگشت و قوانین اسلامی جایگزین شد و بعد از اون بود که میلیون ها نفر ناچار شدن در تبعید زندگی بکنن. من در طول مدتی که خارج از کشور بودم، حدود 4-5 سالی که در تبعید به سر میبرم و پناهنده خودم هستم، با افراد بسیار زیادی ارتباط داشتم و خیلی ها دردهاشون رو به من گفتن، کسانی که شاید 13-14 سال در خارج از کشور زندگی میکردن بدون اینکه جواب مثبتی داشته باشن از اون دولت. خیلی های دیگه اینطوری بودن، به خیلی ها تجاوز شده بود در راهی که به صورت قاچاق میخواستن به یونان بیان یا جاهای دیگه بیان. به عنوان مثال دختر خانومی به من تعریف میکرد اون اتفاقاتی که برایش صورت گرفته بود زمانی که ایشون میخواستش به یونان سفر بکنه و از یونان بیاد به یه کشور دیگری، که اون کسی که ایشون رو همراهی میکرد ظرف یک هفته بی نهایت به این دختر ظلم کرد و چندین بار این دختر رو مورد تجاوز قرار داد و خیلی های دیگه اینطوری هستن. خیلی ها در راه رسیدن به یک کشور دیگه کشته میشن و در حال حاضر هم ما در یونان افراد بسیار زیادی داریم که پناهجو هستن، در ترکیه داریم، در مالزی داریم و در خیلی از کشورهای دیگه. آقای مصطفی عزیز، من تصاویری دیدم، ببخشید حرفتون رو قطع کردم، خیلی جایی که میفهمید مثلا جزیره مثل ناورا، تمام مجموعه سرنشینای بومی اونجا 12-14 هزار نفر، بیشتر نیست. جاهای جوان ایرانی زندگی میکنه که واقعا آدم شرم میکنه. یعنی اگر کسی ذره وجدان و انسان دوستی، وطن دوستی رو به کنار داشته باشه و در این حکومت جمهوری اسلامی باشه که باعث آوارگی این جوانان شده، این تصاویر رو ببینه، احساس شرم باید بکنه و خواهد کرد. ببینید، خود حالا ماها خودمون بیشتر احساس شرم میکنیم به دلیل ایرانی بودنمون و وضعیتی که در حال حاضر ایران باش مواجه بوده و الان هم هستش. کشوری که پیشرفته باشه، قوانین انسان دوستانه‌ای بر اون حاکم باشه، کشوری هستش که پناهنده نداشته باشه. کشورهای اروپایی می‌بینید که پناهنده ندارن و مردمانشون دوست ندارن که از اون کشور فرار بکنن، ولی کشورهای مثل ایران، افغانستان، پاکستان، سودان، سوریه و خیلی های دیگه در حال حاضر یمن از جمله کشورهایی هستن که حکومت‌هاشون حکمران‌های خوبی ندارن و ظلم و ستمی که به مردمانشون میکنن، مثل ظلم و ستمی که در حال حاضر به مردمان ایران میشه، جوانها رو ناچار میکنن بدون اینکه آگاهی کاملی داشته باشن از قوانین پناهندگی و یا اینکه نسبت به اون مکانی که میخوان زندگی بکنن اطلاع خاصی داشته باشن، ناچار میشن که ایران رو ترک بکنن. خیلی از جوانها از سالهای گذشته
آرزوشون این بوده و هست که در آینده بتونن خارج از کشور زندگی بکنن. و خیلی ها رو من میبینم که عکس های پروفایل فیسبوکشون رو با پاسپورت یک کشور دیگه میندازن، نشون میدن که بله من موفق شدم که یک پاس دیگری رو بگیرم. یعنی اینکه هویت ایرانی خودش رو از دست میده و یه هویت جدید میگیره براش افتخار است و این واقعا شرم هستش برای حکومت جمهوری اسلامی ایران و کسایی که در حال حاضر حکومت میکنن و مردمان ایران هم مطمئنا در این مسئله خب روی خوشی نشون نمیدن. حالا چه وظیفه حکومت ایران داره؟ سفارت جمهوری اسلامی در کنار جاسوسی، در کنار کارهای دیگه که علیه مخالفان حکومت میکنن در استانبول، این سفارت خونه چه وظیفه ای داره در مورد همچین؟ ببینید، حکومت جمهوری اسلامی ایران در رابطه با کسانی که پناهجو میشن و پناهنده میشن هیچ گونه احساس مسئولیتی نمی کنن. و اگر که یک نفر مانند وحید یک مشکلی براش پیش بیاد در کشور ترکیه و یا برای کسان دیگه و اون یک نفر و افراد دیگر پناهجو باشند و یا پناهنده باشند، دولت ایران خودش رو مسئول نسبت به اون فرد نمیدونه. در اصل دولت ایران، سفارتخونه ها این فرد رو دیگه شهروند ایرانی به اون صورت محسوب نمیکنن، در حالی که در اصل هم اون فرد شهروند ایرانی هست. ولی اگر کسی که شهروند ایرانی باشه، یعنی اینکه به نوعی با به وسیله قانونی یا اینکه برای تدریس یا اقامت موقت در یک کشوری دچار مشکلی میشه و با مسائل این چنینی مواجه میشه، دولت جمهوری اسلامی به نوعی خودش رو در قبال این شهروندان مسئول میدونه، ولی باز هم مسئولیتش به اون صورت نیست. شما در حال حاضر میبینید که در کشور مالزی افراد بسیار زیادی به اعدام محکوم شدن به دلیل جرایم مواد مخدر یا خیلی از موارد دیگری وجود داشته که افراد در زندان به سر می بردن. ولی متاسفانه دولت جمهوری اسلامی و سفارتخونه هایی که جمهوری اسلامی در اون کشور داره مانند مالزی یا حتی ترکیه پاسخگو نیست و دنبال حقوق شهروندان خودش به اون صورت نمیره. حتی در ژاپن هم به همین صورت بوده است. خب وحید جان، شما یک در چه مرحله از پناهندگی پناهجویی هستین و آیا در این مورد شما آیا به سازمان ملل هم مراجعه کردید که شهر بدید؟ چون به هر حال ظاهرا الان شما به عنوان یک انسان ایرانی حکومت ایران حامی شما نیست، شما گریزان هستین اصلا از وضعیتی که حکومت ایران برای شما فراهم کرده، حکومت دولت ترکیه هم که اشاره کردید. این دستگاه عریض و طویل سازمان ملل متحد و آقای بانکیمون دبیر کل سازمان ملل متحد که جز ابراز نگرانی راجع به مسائل عمده انسانی جاری معمولا کاری نمی کنند، ولی خب در مواردی هست اون UNHCR کارهای اقداماتی می کنند. آیا مراجعه کردین؟ درست. آقای چالنگ، عرض به خدمتتون که من در تاریخ 11/12/2014 به دفتر آسام سازمان ملل تو آنکارا مراجعه کردم و به من یه تاریخ دادن، تاریخ مصاحبه دادن برای 2016. از اونجایی که متاسفانه خیلی شلوغ شده در ترکیه و خیلی از پناهندگان عرب، سوری، عراقی به ترکیه میان، وضعیت ایرانی یا پناهجوی ایرانی رفته در مراحل در اولویت نیست و در مراحل دوم سوم رسیدگی میشه. و از اونجایی هم که تقریبا از روی کار آمدن دولت بنفش و آقای روحانی یک مقدار روابط بین ایران و جوامع بین الملل بهتر شده، به ایرانی ها خیلی کم رسیدگی میکنن و متاسفانه هنوز از من سوالی نکردن که برای چی اومدی، چرا اومدی، چه اتفاقاتی برات افتاده که پاشدی اومدی و اعلام پناهندگی کردی.
فقط بابت داستانی که برام اتفاق افتاد، من به خاطر مشکلاتی که مالی که داشتم از شهرم نتونستم به آنکارا و اونجا حضوراً بهشون اطلاع بدم، فقط تونستم ایمیل بزنم بهشون و سازمان ملل همراه با مدارکم و اینا همه رو فرستادم که تقریبا بعد از یک ماه و چند روز با من تماس گرفتن و گفتن که ما کاری از دستمون بر نمیاد، چون فقط میتونید از مراحل قضایی که داخل ترکیه است استفاده کنید تا از حقتون رو بتونید بگیرید. خب حالا به من بفهمید، ما از شما میپرسیم که برای چه ایران رو ترک کردید؟ آقای چلنگی، من بعد از سال 88 از 30 خرداد بازداشت شدم و به خاطر زندان، شکنجه و مسائلی که برام پیش اومد یه مدتی در یک جای نامعلومی بودم و بعد از اون به مبارزات خودم ادامه دادم، اومدم بیرون، منتهی یه مدتی از نظر فکری روی روانی به هم ریخته بودم به خاطر اتفاقایی که برام افتاده بود و دوباره در 25 بهمن ماه سال 89 دستگیر شدم و به پلیس امنیت برده شدم و اونجا تعهدات و مسائلی که برام پیش اومد که تمام مدارکش هم دارم، حتی من دو تا ایمیل زدم با آقای احمد شهید و همراه با مدارکم هم فرستادم، چون این اتفاقی که برام افتاد خیلی خواستن منو ربط بدن به اینکه کیس پناهندگی چیز دیگه ایه و دنبال چیزای دیگه ای هستی که بتونی کاراتو زودتر انجام بدی، ولی اینطور نیست. من مدارکم اتفاقایی که افتاده برام تو ایران مدارکش هست که حتی از تحصیلم محروم شدم. من مترجمی زبان انگلیسی میخوندم در دانشگاه علمی کاربردی که به خاطر مسائل سیاسی و امنیتی از دانشگاه اخراج شدم. آقای مصطفی عزیز، آیا نهاد بین المللی وجود داره مثل کانون مثلا که سازمان وکلای بدون مرز یا چون این چیزهایی آیا وجود داره و آیا میتونن رسیدگی کنن؟ بنویم یک انسانی که وضعیت مثل ایشون، البته هستن شهروندهای کشور دیگه، جاهای دیگه، ولی هست که اگر بخواهید به دنبال نهادهای مختلف باشید، بله میتونم بگم بعضی از نهادهای حالا رسمی وجود داره و غیر رسمی وجود داره که به مسائل پناهندگان رسیدگی میکنن، اما اونها هم ضوابط خاص خودشون رو دارن. ما یک بار جلسه ای که با هم داشتیم اگه یادتون باشه بحث گرفتن بودجه و اینجور مسائل مطرح شد. خیلی از سازمان ها هستن و من هم میشناسم که بودجه های خیلی کلانی رو میگیرن برای اینکه بخوان به پناهجوها کمک بکنن و یا در رابطه با پرونده های اونا کار بکنن، ولی اونها هم به نوعی با اون ضوابط خاص خودشون و خیلی خیلی سهل و خیلی راحت با قضیه برخورد میکنن و به اون صورت به پرونده های پناهندگی رسیدگی نمی کنن. بنابراین اگر بخواهیم بگیم که آیا سازمانی وجود داره که خیلی قوی عمل بکنه نسبت به مسئله پناهندگان، میتونم بگم که نه، چنین سازمانی ما نداریم، ولی خب UNHCR هستش، به مسئله پناهندگان رسیدگی میکنه. بعد خیلی از سازمان ها یا وکلای حتی وکلای بدون مرز هم اگه شما دقت بکنید که کارشون فقط به در رابطه با حمایت از وکلاست. من تا به حال ندیدم که یک وکیل دادگستری رو بخوان از نزدیک ازش حمایت بکنن و یا اون افکار و عقایدش رو به پشتیبانی بکنن یا امکاناتی به یه وکیل دادگستری بدن. لااقل اطراف خودم ندیدم، شاید کسان دیگه باشن که به صورت پنهان بدن،
خیلی از سازمان هایی هستند که به پناهنده ها کمک می کنن، ولی هم اکثر اونها به نوعی به پرونده های خیلی خاص توجه می کنن. خب این پرونده پرونده ها توجه خاصی نمی کنن. پرونده بسیار خاصی است، یعنی یک جوان پناهجو در کشوری مثل ترکیه که عضو سازمان ملل هست و خیلی هم تلاش میکنه بیاد بره ایتالیا و اروپا. این پرونده پرونده خاصی است، از دید اونها پرونده خاص، پرونده ای که رسانه ها روش خیلی کار کرده باشن. مثلا پرونده ای که من داشتم یه پرونده خاص برای اینها بود. متاسفانه من خود من همین الان آرزو میکنم که اون زمان عقب برمیگشتم و تمرکز رسانه ها هم همونطوری که بود ولی مانند افراد دیگری بودم و همون زجری که اونها میکشیدن، هرچند من هم دارم اینجا میکشم، اونجا میکشیدم. به دلیلی که وقتی که یه پرونده‌ای مطرح میشه در جامعه بین الملل، خب اون موقع هستش که خیلی از سازمان ها برای نفع سازمانی خودشون یا وقت نفع شخصی خودشون اکثرا میرن سراغ اون پرونده. شما سازمان های دیگر هم نگاه بکنید به همین صورت، اکثرا میرن سراغ پرونده هایی که سر و صدای زیادی بکنن. خیلی ها هستن که در ترکیه الان هستن و با توجه به این که حتی آدم های معروفی هستن و پرونده هاشون هم خب سرصداهای ملی زیادی داشته، حتی بین المللی هم بوده، ولی با مشکلات خیلی زیادی مواجه بودن. ایرانی؟ آقای گویار بودرزی رو اسم میبرم، ایشون از دوستان من هستن. ایشون با توجه به اینکه خب یه فعال حقوق بشر در ایران بودن و الان هستن و کارهای زیادی همون موقع انجام دادن، زندان بودن و هویت ایشون برای خیلی ها در سازمان های بین المللی مشخص هست، ولی باز با این حال در ترکیه سختی های زیادی کشیدن، یا خیلی از همکارای شما در ترکیه خیلی سختی کشیدن و هنوزم که هنوزه به قول آقای وحید خان که وقت های رسیدگی رو چند ساله الان دارن میدن، وقت رسیدگی به پرونده هاشون همون 2016 هست. بله. این مشکلات برای پناهنده ها متاسفانه وجود داره. خب آقای مصطفی اشاره کردم، من اینجا تکمیل کنم اشاره ایشون رو به طور مختصر و پیشتر هم در برنامه پیشین اشاره کردم. تا به حال من زیاد مایل نبودم در این زمینه ها صحبت کنم، اما در آینده چنین خواهم کرد، چون پس از پژوهش و تحقیقاتی که در حال حاضر در آمریکا من انجام میدم و چند نفری هم با من همکاری میکنن در این زمینه. چیست این زمینه؟ این که بسیاری به نام مردم ایران یا بر اساس زخم و رنج مردم ایران تونستن نهادهایی رو با گرفتن کمکهای مالی کم و بیش و حتی بیش از میلیون دلار و بیش از 2 میلیون دلار حتی دریافت کنن از سازمان‌های به ویژه آمریکایی که مخصوص یا چنین گرانت یا چنین هزینه‌ای رو میدن. رسم سنت خیرخواهانه است، از قدیم در غرب بوده به ویژه در آمریکا. اما اینها که بر اساس درد و رنج مردم ایران مورد توجه قرار میگیرن و از چنین کمک‌هایی برخوردار میشن، بسیاری از اونها با از پولهایی که گرفتن به جای رسیدگی به درد جوانان ایرانی مثل وحید پارسا و بسیاری دیگه که آواره این بر اونور هستن و بی سر و سامان هستن، اون پولهایی رو که گرفتن خرج کارهای دیگه کردن، یا خونه و املاک خریدن یا چیزهای دیگه. خب شما مجموعاً الان چه مدت هست که بیرون از ایران هستین در مسیر پناهجویی؟ من تقریبا آی چلنگی 6 ماه است که از ایران به بیرون آمدم، و به خاطر اینکه خیلی هم میگن چرا زودتر نیومدی، یکیش این بود که مسائل مالی جالبی نداشتم و یکی این که ممنوع الخروج بودم و چند باری خواستم اقدام کنم و نذاشتن، که تونستم 6 ماه قبل توسط یکی از آشناهامون سندی بذاریم و بتونم از ایران خارج بشم به بهانه توریستی، به بهانه سفر توریستی که برم و برگردم. ولی جون
یک جوان ایرانی هستی مثل هزاران جوان. ببینید، اولا یک نکته رو حکومت ایران همیشه انگوش گذاشته و بسیاری به عنوان یک امتیاز مطرح کرده، اینی که اکثریت جامعه ایرانی جوان هستن، زیر 30 سال هستن. این به خودی خود، اینی که اکثریت یک جامعه جوان هستن و زیر 30 سال هستن، به خودی خود امتیازی نیست. یعنی بسیاری از بالای 60% کشورهای آفریقای مرکزی، یعنی آفریقای سیاه بهتر بگیم، اینها بیش از 60، برخی از کشورها تا 70%شون جوان هستن. به خودی خود امتیازی نیست، فقر و گرسنگی هست. جامعه هر درصدش جوان هست، افتخار اونجاست که برای جوانان چه امکانات زندگی، چه آینده روشنی رو تأمین کرده. اگر حکومتی آمد مثل حکومت ایران گفت بله بنده 20% تا 70% تعداد جوان هستن، اما چنین آینده ای رو براشون من ساختم، فراهم کردم، این افتخار هست. نه اینکه به خودی خود جوان درصد بالای 50% جامعه ایران جوانان هستن. بله، خب این افتخار رو اشاره کرد. چه ایرانی، چه آینده ای در برابر خودتون ببینید وحید عزیز؟ برمیگردید به ایران که میدونم داره خونین دارین، مثل هزاران جوان ایرانی که آواره کوه و بیابان شدن، سر از کشورهایی در آوردن که نسل من و نسل پیشتر از من اصلا تصور نمیکرد روزی گذر ما به اونجا حتی برای گردش بیفته. بفرمایید. آقای چلنگی، جوانهای ایرانی که داخل ایران هستن از نظر من هیچ آینده ای ندارن. تنها کسی که در ایران جوانهایی که میتونن به خوبی زندگی کنن آقازاده ها هستن و اونها میتونن راحت زندگی کنن، راحت تحصیل کنن. خیلی کارهای دیگر هم حتی میکنن که خلاف قوانین جمهوری اسلامی است، ولی چون قدرت دارن و چون میتونن این کار رو بکنن، پس این کار رو میکنن. متاسفانه من خودم 8 سال جوونیم به خاطر مسائل حقوق بشری، اتفاقایی که برام افتاد در دوران آقای احمدی نژاد از بین رفت و این 8 سال رو 8 سالی است که برای خیلی از جوان‌ها اتفاق افتاد و این یه سوالیه واسه من و خیلی از جوان‌های دیگه. این 8 سال از عمر و جوانی من که از بین رفته، چه کسی میخواد به من برگردونه؟ و متاسفانه در زمان آقای احمدی نژاد جوری بود که جهانیان شناخته بودن چهره واقعی نظام جمهوری اسلامی رو، ولی امروز با اومدن روی کار آقای روحانی و چهره محبت آمیز و به قول معروف ریشه آنکاد شده و صحبت های قشنگ، جوامع حقوق بشری در حاشیه رفتن. احساس میکنن که کسی اومده در ایران و داره خیلی چیزا عوض میشه و این اتفاق اصلا واقعی نیست. ما میبینیم که بعد از روی کار آمدن آقای روحانی خیلی اتفاقایی افتاد که در دولت قبل نیفتاد، مثل اسید پاشی، مثل خیلی از اتفاقای دیگه، زندانی های سیاسی که هنوز هستن و هر روز ما خبرهایی رو دریافت میکنیم از ایران که دلمون واقعا از این اتفاقات به رنج میاد. سپاسگزار هستیم آقای مصطفی عزیز در نروژ. با سپاس از شما وحید پارسای گرامی، جوان نازنین ایرانی در ترکیه. امیدواریم در برنامه‌های آینده با من و بینندگان تفسیر خبر باشید. منم از شما ممنونم، خدا نگهدار. پی میگیریم تفسیر خبر رو. با سپاس، سپاسی دوباره. پی میگیریم تفسیر خبر رو از شبکه تلویزیونی ایران فردا، آنچه که معلمان ایران میخواهند. در ادامه برنامه گفتگو خواهیم کرد با خانم پروانه قاسمی، سخنگوی کانون معلمان در خارج از
ایران از رسول بداغی سراغ خواهیم گرفت، معلم زندانی و دیگر معلمان زندانی در حکومت فقیه. تا لحظاتی دیگر. با من و شما هستند سرکار خانم پروانه قاسمی از آموزگاران ایرانی که طبعا به ناچار میهن خودشون رو ترک کردن در خارج از ایران. من شخصا اینو بارها گفتم، اون چه رو که در زندگی اگه نکته مثبتی رو داشتیم، از معلمان خوبمون داشتیم، آنچه هم که بد بود خب لابد دانش آموز و دانشجویان حرف شنوی نبود. معلمان در ایران به خصوص کشورهای مثل ایران حق بسیاری برگردن فرهنگ ایران و آنچه که ایران داشت پیش از انقلاب و آنچه که ایران هنوز داره دارند. وقتی معلمی ناچار به ترک کشورش میشه مثل ایران، در واقع بخشی از سرمایه ملی اون کشور مهاجرت میکنه. به اتفاق شما در وقت کمی که داریم و گفتنی ها بسیار، به اتفاق شما سلام میگیم و خوش آمد به سرکار خانم پروانه قاسمی، سخنگوی کانون معلمان در خارج از ایران در آلمان. سلام به شما. سلام، امیدوارم که بتونم در واقع از طرف معلمانی که در تبعید هستن در واقع بتونم صدای معلمان در ایران در خارج از ایران باشم. حتما خواهید تونست و حتما تا به حال بودید و خواهید بود بدون تردید صدای معلمان ایران، معلمانی که گروهی از اونها همچنان در زندان هستن و گروهی پیشتر در زندان بودن. تجمعات اعتراضی در شهرهای مختلف ایران، چه میخواهند معلمان ایران؟ خانم قاسمی ببینید، ما در واقع معلمان ایران از دهه 70 خیلی اعتراضات زیادی داشتن، تقاضاهایی داشتن به خاطر وضعیت بد معیشتی که در ایران دارن. معلم ها یک قشر محروم توی جامعه ما هستن که همیشه هم ارتباط مستقیم با تمام اقشار جامعه داشتن. این معلم ها همیشه اعتراض کردن، خواستن صداشون رو برسونن، تقاضاهایی داشتن، ولی هیچ وقت به این تقاضاهاشون رسیدگی نشده، جواب داده نشده. در سال 88 به خیابون‌ها اومدن، هر دفعه که دولت رئیس جمهوری عوض می شد به اینها وعده هایی دادن، ولی هیچ وقت به مسائل اینا رسیدگی نشد، تا اینکه در همین اواخر ما در 27 فروردین تظاهرات زیادی داشتیم در شهرهای مختلف ایران، در مشهد، تهران، شهرهای شیراز، اصفهان، همه جا، در سقه، سنندج، همه شهرها ما تظاهرات خیلی بزرگ داشتیم. دوباره این معلمین به خیابان‌ها اومدن، تقاضاهاشون رو داشتن که رسیدگی بشه به این وضعیت معلمین، ولی متاسفانه هنوزم که هنوزه هیچ جوابی به اینها که داده نشده، هیچی، همیشه سرکوب شدن. همیشه ما معلم‌های زیادی در زندان داریم، در زندان‌های جمهوری شکنجه شدن، اعدام شدن و یا در حال اعدام هستن یا در انتظار اعدام، بعضیشون حکم دارن. در واقع معلمان همیشه خواستن، در واقع خواسته‌هاشون رو اعلام کردن. این دفعه هم که در سکوت، در واقع سکوتی که یک فریاد خیلی بزرگی بود، ولی هیچ گوش شنوایی در ایران نیست و همیشه جواب اینا با سرکوب و اینا داده شد. از شعارها، از خواستهایی که ما دیدیم، منزلت، معیشت، از رنج معلمان صحبت شده. در واقع معلم ها
خواسته های خیلی زیادی دارن. یکی از اصلی ترین خواسته هاشون اینا در رابطه با پایه حقوقیشون که میگن فرهنگی ها این در رابطه با پایه حقوقیشون متناسب با کارمندان دیگه ادارات و اینا نیست و هر روز در واقع فاصله بین معلمان و کارمندان دیگه پایین میاد. خواسته های یکی از اصلی ترین خواسته هاشون اینه که این پایه حقوقی ما رو حقوق و مزایای برابر با سایر کارمندا داشته باشیم. افزایش حقوق میخوان، بیمه تکمیلیشون و بازگشت تمام همکاراشون که به خاطر فعالیت‌های صنفیشون بازداشت شدن میخوان، دیگه آموزش رایگان میخوان. میگن نذارین این مدارس این در واقع جلوگیری بشه از اینکه طبقاتی نشه، یعنی یه عده که پول دارن درس بتونن بخونن، یه عده که ندارن هیچ نتونن تحصیلاتی داشته باشن. تمام این خصوصی سازی ها رو، همه اینا رو بر علیه خصوصی سازی ها و اینها، بهبود وضعیت، ارتقای کیفیت آموزشی و تربیتی، تمام تقاضاهایی که دارن همش هم در چهارچوب کانون صنفیشون، در چهارچوب قوانین در واقع جمهوری اسلامی و در چهارچوب اون مصوباتی که دارنه. اینا چیز دیگه ای نخواستن، ولی همیشه جواب که داده نشده هیچی، با سرکوب و با فشار بهشون در واقع یا با تهدیدات اینها رو فشار رو بردن به معلم ها، همیشه فشار رو بردن. خب چه پاسخهایی گرفتن؟ آیا پاسخهایی متناسب با تقاضاهایی که دارن، خواستهایی که دارن، خواستهای قانونی که دارن گرفتن؟ در واقع هیچ پاسخی نگرفتن، غیر از این که من الان میتونم دقیقا بهتون بگم که همین چند روز پیش، یعنی بعد از 27 فروردین که تظاهرات شد و با سکوت خواسته هاشون رو اعلام کردن، دوباره بعد از چندین سال که همیشه دارن اعلام میکنن، بهشون جوابی که داده نشد هیچی، فشارها زیادتر شد. دبیر کل سازمان معلمان ایران رو بازداشت کردن، آقای علی رضا هاشمی سنجابی، فعال صنفی معلمان بود، عضو شورای مرکزی سازمان معلمان ایران، یک شنبه 30 فروردین ایشون رو دستگیر کردن و در واقع از سال 89 ایشون یه حکمی داشتن که 5 سال محکومیت داشت، ولی ایشون رو همینجور دستگیر کردن و اتهام هم بهش زدن اجتماع و تبانی به قصد برهم زدن امنیت ملی و تبلیغ علیه نظام. همین دیروز پریروز سایت معلمان، سایت کانون صنفی معلمان ایران رو بستن. کار دیگه ای که کردن، رسول بوداقی که عضو هیئت مدیره کانون صنفی معلمان بوده، تو زندان رجای شهر بود، اینو در واقع یک دفعه به دادسرای اوین چیز کردن و الان اصلا معلوم نیست کجاست. ایشونو در وضعیت، یعنی بهش اینقدر فشار آوردن، حتی بهش گفتن در صورتی که بیای مصاحبه کنی و اعلام کناگیری از فعالیت‌های صنفی معلمان بکنی، پرونده جدیدت رو مختومه اعلام می‌کنی. و لابد بگی وضع معلمان خیلی هم خوبه. آزاد بودن، دوباره دستگیر شده، دوباره پرونده سازی شده. اینا همش هدفشون اینه که در واقع بترسونن معلمان نیان کنن. ولی دیگه واقعا یکی از عکسای معلم ها دیده باشین نوشتن که ما واقعا کار به استخوانمون رسیده. دیگه چی میخوان ازشون؟ یعنی اینا در چارچوبه همون فعالیت های صنفیشون هم تحت فشار هستن. یعنی اصلا به نظرات به مسائلشون که رسیدگی نمیشه هیچ، همش تحت فشار. و قول مرحبا من تمام اینا دارم، بستن سایت، دستگیری، فشار بهشون رو بردن. واقعا ما سعی میکنیم از طرف کانون معلمان در تبعید، ما تمام هدفمون اینه که بتونیم صدای این معلمان در خارج باشیم، بتونیم ازشون پشتیبانی کنیم، حمایت کنیم ازشون در ایران که در خارج بتونیم صداشون رو به همه جهانیان برسونیم. و این ظلم و ستمی که میشه، واقعا این اقدام وزارت اطلاعات و دادستانی، همه این ظلم، ستم، بیقانونی، فسادی که در جامعه است، مسئولیتش کلیت رژیمه. و واقعا به اینها رسیدگی که نمیشه. ما خانواده های معلم ها در واقع در فشار شدید هستند و
یک معلم چند تا کارم در کنار این شغل معلمیش داره، فقط برای اینکه بتونه یک لقمه نانی در واقع برای خودش داشته باشه اونجا. و چطور میتونه با این همه فشار و اینها به اینجا به دانش آموزاش بتونه در واقع علم و دانش درستی بده؟ واقعا در تحت فشار خیلی زیادی هستن و تمام سعی ما اینه که بتونیم صدای اینها باشیم و بتونیم صداشون رو به جهانیان برسونیم. امیدوارم در اطلاعیه که جدیداً داده شده، اطلاعیه کانون صنفی معلمان تو ایران، جمعه 11 اردیبهشت که روز کارگره، اعلام کردن ما همزمان با کارگران میایم بیرون ساعت 9 صبح تو تمام شهرستان ها، تو کرج، شهر استان تهران، کرج، استان البرز، میان تو خیابون، تو آدرسش هم دادن مکان زیر شماری پارک پردیسان تهران، پیاده روی صبحگاهی. یعنی از اونجا شروع میشه؟ بله؟ از اون محلی آدرس که دادن از اونجا تظاهرات شروع میشه؟ از اینجا شروع خواهند کرد، پیاده روی خواهند کرد. میشه بفرمایید دوباره خانم؟ بله. این در واقع 11 اردیبهشت روز کارگر، اینا همگام با کارگران ساعت 9 صبح معلمات تو شهرستان های استان تهران و کرج و استان البرز، مکانش هم ضلع شمالی پارک پردیسان تهران، اینجا پیاده روی صبحگاهی خواهد بود. شنبه 12 که روز معلمه، از ساعت 10 تا 12 بر سر مزار دکتر خانعلی میرن ابن بابیه، اونجا ادامه خواهند داد. بعد 17 پنجشنبه 17 تمام معلمان تمام شهرستان ها و استان ها مقابل اداره کل آموزش در واقع تهران 10 صبح جلوی مجلس شورای اسلامی خواهد بود و تمام استان ها مقابل اداره کل آموزش پرورش. اینا در واقع میخوان دوباره اعتراضاتشون رو دوباره نشون بدن، خواسته هاشون رو بدن. امیدوارم که بتونم قدمی پیش بشم و ما اینجا به عنوان در واقع پشتیبانشون خواهیم بود، صداشون رو به همه جا برسونیم. خب معلم میره میگه در شهرستان ها شهرهای مختلف تهران رفته، تجمع اعتراضی گسترده‌ای که بوده دیدید، در پلاکاردها دیدید که نوشته شده معلم نان ندارد، معلم مسکن ندارد، معلم قرض دارد. بعد این معلم متهم میشه به اینکه امنیت ملی رو به خطر انداخت. این امنیت ملی بنده نمیدونم چی هست که این همه هر کسی یک حرفی زد فوری به خطر میفته. ببینین معلم‌ها کسایی هستن که تمام با تمام اقشار جامعه در ارتباطن. معلم مثل یک آفتابه که میتابه به تمام دانش آموزا. براش فرق نمیکنه این دانش آموز فقیره، این دانش آموز نمیدونم یک دین دیگه داره، بهاییه، نمیدونم چیه، هر به همه به یکسان میخواد این آفتاب رو بتابونه، این علم و دانش رو. ولی شرایطیه که در واقع معلمان رو در فشار خیلی شدید گذاشتن با تهدیداتی که میکنن. همین الان بهتون گفتم آقای وداغی رو بهش میگن اگر بیای مصاحبه کنی، اگر بیای بگی که من نیستم مثلا از جرمت فلانت میگذری. یعنی دروغ بگو، یعنی به آقای بوداغی میگم بیا آقا دروغ بگو. زندگی بنده بسیار مرفه، نه من همه معلمان عالی، بسیار مرفه، از بس که خوش هستیم و اینا میایم میریم تظاهرات میکنیم. یعنی بیا همچی دروغایی بگویی. ببینید یه چیز خیلی جالبی، آقای اسماعیل عبدی دبیر کل کانون صنفی معلمانه عنوان کرده، گفته که ما معلمان پیاده نظام هیچ جناحی نیستیم و دولت اصولگرا و اصلاح طلب از این لحاظ برای ما هیچ کدومشون تفاوتی ندارن. درست. دولتی ها و مجلسی ها هرچی میخوام بگم ما پیاده نظام اینا نیستیم. ما برای حق حقوقمون اومدیم بیرون و حق اصلا طبق قانون اساسی خودتون ما حق داریم بیایم اعلام کنیم چی میخوایم. ولی این همه سال گذشته تمام این رئیس جمهورا که عوض شدن رنگ و وارنگ، از خاتمی گرفته بعد اومدن احمدی نژاد، بعد الان روحانی و فلان و اینا، همه اینا اومدن هیچ در واقع وقعی هیچ به این خواسته های نذاشتن، اصلا به مسائلشون رسیدگی نشده. حالا یه چیز جالب آقای چلنگی،
بفهم. یه ایده ای فکر میکنن بعد از این مذاکرات اتمی که تو لوزان شده، مثلا رژیم تو داخل داره عقب نشینی میکنه. در صورتی که شما نگاه کنین از تاریخی که این مذاکرات و این به اصطلاح مذاکرات اتمی و اینا شد در لوزان و اینها، فشار به کارگرا، به معلم ها، همین چیزه که الان براتون خوندم، چند تاشون رو دستگیر کردن، سایت ها رو بستن، اینو تهدید میکنن، معلم ها رو تهدید کردن، کارگرا رو تهدید میکنن، اعدام ها چندین برابر شده. این در واقع نشون میده که نمیدونم بعضیا چرا چه فکرایی برای خودشون میکنن، چه تغییری کرده که بدتر شده، کمتر نشده. ولی ما معلمان و کارگران، یعنی ما در واقع میبینیم که رژیم ترس از این داره، اینها با اتحاد با همدیگه در واقع نیروشون بیشتر میشه میاد جلو، رژیم ترس از این داره، این تمام تهدیداتی که میکنه، فشارهایی که به معلم ها و کارگرا داره میاره در واقع از اینه. و معلم ها کوتاه نیومدن تا حالا، اینجور که در واقع اطلاعیاشون میبینیم و اینا در واقع خیلی به خوبی دارن پیش میرن و امیدوارم بتونن یک قدمی به جلو بردارن. و ما اینجا وظیفه خودمون میدونیم که از اینها در هر جا که هستن، هر خواستی که صنفی که دارن، ازشون حمایت کنیم. و متعاقبا ما اینجا در بیرون هستیم، فشارهایی که اونها در ایران میکشن و مسائلی که دارن ما نداریم. ما سعی میکنیم صدای اینا رو به جهانیان برسونیم و همه اینا رو مسببش رو رژیم جمهوری، کلیت رژیم جمهوری اسلامی میبینیم، نه یه بخشی، نه یه جناحی، نه. خب امیدواریم شما در برنامه های آینده با ما باشین، در وقت بیشتری از رنج شریف و پرمنزلت معلمان گرامی با ما و بینندگان. اگر اجازه بدین در آخر خیلی کوتاه بفرمایید، چون وقتمون متاسفانه خیلی کوتاه، یه قطعه شعری است که آقای بوداغی از زندان فرستادن. حتما میشنوید. پیام زندانی سیاسی رسول بوداغی از زندان گوهردشت به کارگران ایران، یک شعر خیلی کوتاهی دادن، من اینو میخونم و من امیدوارم که ما بتونیم صدای اینها باشیم و به جهانیان صدای اینا رو، حقانیت اینا رو برسونیم. میگه کارگر فریاد کن، سحرت نزدیک است، این هیولای ستم مترسکی بیش نیست، خواهد آمد روشنی، در پی ما فریاد کن، فریاد کن، میزند تاریخ بر ما نهیب، عمر بیدادگری به سر آمده است، کوه و دریا می کند فریاد، خونهای ریخته به جوش آمده است، کودکان پدر از دست داده دیروز قد برافراشته اند، مردم به خروش آمده اند، کارگر فریاد کن، فریاد کن. بسیار امیدوارم در برنامه های آینده بیشتر، در وقت بیشتر با من و بینندگان تفسیر خبر باشین. بینندگان عزیز، من مثل بسیاری دیگه در دو چیز ضعیف بودم، در شیمی و در حساب، اما این حسابی که میگم شما اگه مثل من ضعیف هستین چندون سخت نیست، کاغذی و قلمی و یک رقم 209 جلوی اون که میشه 200 میلیارد دلار، دست کم هزینه ای که حکومت فقیه در ایران از سفره مردم برای برنامه اتمی مصرف کرده، که الان در یک پسنشینی ناچار هست همه بسیار بخش بزرگی از این رو نابود کنه. چون این یعنی 212 صفر، 200 میلیارد دلار تقسیم بر جمعیت ایران کنید ببینید از سفره هر کس چه هزینه صرف این شد، اضافه بکنید به نزدیک به 200 میلیارد دلاری که در زمان جنگ دست کمی که علاوه بر هزینه های جنگ دولت های پیاپی، نه در دولت رفسنجانی و نه در دولت آقای محمد خاتمی با تمام اقتصاددان های اصلاح طلبی که حکومت کردن، هرگز تا به امروز توضیح ندادن بیش از 200 میلیارد دلاری که از ارقام بودجه ناپیدا شد توضیح اقتصادی و برنامه ریزی و بودجه‌ای نداشت. حالا اونا به کنار، روزی خواهیم پرداخت. به پایان این برنامه تفسیر خبر می‌رسیم. با سپاس بسیار از شما سرکار خانم پروانه قاسمی.
مرسی، منم تشکر میکنم. تفسیر خبر، این شماره از تفسیر تقدیم میکنیم به رسول بداغی و همه معلمان گرامی که سرمایه های ملی ایران کنونی و آینده ایران هستند، با امید به فردایی بهتر. با برآمدن آفتاب از فراز البرز، سند و سبلان، آسماری، کوساران، دنا، دراک، دلهو و زاگرس و تابشان بر فلات ایران زمین، روزگارتان خوش، تندرستیتان پایدار باد.